سلام دوستان، امروز میخوایم بریم یکی از مکانهای تاریخی سوئد رو ببینیم. یکی از مهمترینشون که اولین شهر واقعی سوئد به نام بیرکا یاد میشه که در 30 کیلومتری غرب استکهلم قرار داره، روی دریاچه ملارن تو جزیره بیورکو قرار داره که قبلا تو دوران وایکینگ ها این شهر ساخته شده. وقتی وارد میشین تابلو رو میبینین که با خط رونیک نوشته وایکینگ ها که الفبای وایکینگ ها بوده و خونه هایی با رنگ قرمز میبینیم که رنگ قرمز نماد معماری توی استکهلم و قدمت این خونه ها و معماری ها به خیلی سالهای قبل یا ممکنه چند قرن قبل برگرده، خیلی قدیمیه. اینجا یک رستورانی بود که کلا با سبک و استایل وایکینگی دیزاین شده بود و تمام نمادها و سمبل های وایکینگ در اونجا دیده میشد. بعد رفتیم داخل محوطه شهر بیرکا که یک موزه اینجا داشت که تمام تجهیزات جنگی و نظامی، شمشیر و تبر و این چیزا در اون داخلش بود. بعد ما این راهنمایی داشتیم که به ما توضیح میداد در مورد تاریخچه اینجا و وقتی که داخل محوطه شهر بیرکا می شدیم چادرهای زیاده می دیدیم که محل زندگی وایکینگ ها بوده در قدیم و همچنین وقتی که وایکینگ ما اسم وایکینگ ها رو میشنویم یاد جنگ و کشتی و این چیزا میفتیم، ولی بیشتر وایکینگ ها کشاورز و نجار و آهنگر هم بودند. حتی توی حفاری های باستانشناسی هم مثلا تو این شهر بیرکا سکه های نقره‌ای و شیشه های رومی یا جواهرات و این چیزا هم کشف کردن و پیدا کردن که نشون میده اونا فقط جنگجو مثلا نبودن، دریانورد و بازرگان و تاجر و این چیزا هم بودن. و در کل برای من خیلی یه سفر به گذشته رو میداد، مثلا ما توی فیلم وایکینگ یا فیلم گیم آف ترونز اگه دیده باشید آدم خیال میکرد که تو الان داخل یک فیلم هستی. خیلی حس جالب و هیجان انگیزی رو داشت. بعد یه قسمتش چادر زده بودن که عسل‌های طبیعی رو گذاشته بودن با طعم‌های مختلف و هرچی جلوتر میرفتیم بیشتر زندگی و سبک زندگی اونجا، پوشششون، فرهنگ وایکینگ ها رو بیشتر مثلا نشون میدادن که بیشتر لباساشون از کتان و پشم ساخته شده بود. بعد رفتیم سمت یک قسمتی از بیرکا که جذابترین قسمت شهر بیرکا هست. قبرستان بزرگ اونجا هست که تقریبا 3000 تا قبر در اونجا کشف شده و جالبش اینه که خود وایکینگ ها اعتقاد داشتن به زندگی بعد از مرگ و به خاطر همین با وسایلشون مثل تبر و شمشیر یا سپری که داشتن با اونا با هم دفن می شدن. بعد روی قبرها مثلا سنگ هایی بودن به شکل های مختلف که و نکته جالب این بود که اینجا یک قبری بود که مثلا سالها تصور میکنه قبر یک مرد چون داخلش تبر و این چیزا بود، ولی نه، در قبر یک زنی بوده اونجا. و آره اونجا قبر یک زنی بود که دینه نشون داده قبرستان یک زنی بوده. این زنها اونجا جنگجو بودن در قدیم. یکی از اتفاقات مهم تاریخی تو شهر بیرگا صلیب آنسگار هست که میبینید. صلیب آنسگار جایی هست، یعنی که شهر بیرکا جایی که دین مسیحیت از اینجا آغاز شده که یک راهب آلمانی به نام آنسگار اومده توی بیرکا و مبلغ دین مسیحیت بوده و دین مسیحی در اصل از اینجا شروع شده و آغاز شده. بعد رفتیم به قسمت جالب، جایی که بخش زورآزمایی وایکینگ ها بود. یعنی وایکینگ ها میگن در قدیم خیلی به بازی و مسابقات علاقه داشتن. بعد ما اینجا چند نفر رو میدیدیم که یه جورایی زورآزمایی میکردن دیگه. هر کی مثلا زودتر باید یه دور مثلا این وسایط سنگین رو بلند کنه و ببره. بعد رفتیم سمت خیمه ها و چادرشون و اینکه چجوری زندگی میکردن و بیشتر چیزای دستی، چوبی و که لباس هاشون خیلی ساده و جالب بود
که در چنین مکان‌های بیشتر مثلا جشنواره‌های تاریخی، نمایش زندگی وایکینگ‌ها یا صنایع دستیشون، غذای سنتیشون، برنامه خانوادگی رو بیشتر برگزار میکنن. اینجا مثلا آشپزخونهشون بود، وسایل چوبی که در قدیم استفاده میکردن نشون داده شده بود. خیلی جالب بود که مثلا من اینا رو تو فیلم ها میدیدم دیگه، بعد اومدم از نزدیک دیدم، خیلی برام جالب بود واقعا. ظروف چوبی که استفاده میکردن. حتی شهر بیرکا رو یونسکو جزء میراث فرهنگی ثبت کرده. بعد اینجا که رفتیم خونه هایی که مثلا ساختن در قدیم که دیوارهای خونهشون مثلا از تنه درخت و گل ساخته می شده، سقف هم مثلا با چمن، نی یا کاه می پوشوندن و وسط خانه همیشه آتیش مثلا روشن می کردن. داخل خونهشون یه سالن بزرگ داشتن. بعد حتی تو فصل زمستان هم میگفتن گاهی حیوانات هم مثلا با خودشون یا انسان ها تو یک ساختمان زندگی میکردن برای اینکه گرمای بدن حیوانات خونه رو گرمتر بکنه. بعد اینجا مثلا نخ و این چیزا بود که ازش مثلا لباس و این چیزا درست میکردن. جالب بود. دیگه در کل برای من خیلی تجربه جالب و هیجان انگیزی بود که از نزدیک میدیدم خونه های قدیمی و سبکی که توی فیلم های مثل وایکینگ ها دیده بودم. و در آخر امیدوارم که دوست داشته باشین ویدیو رو. لایک و کامنت و سابسکرایب